سلام دوستان عزیز، خوش آمدید به این چنل. اگر شما این ویدیو را برای بار اول تماشا میکنید لطفا چنل را سابسکرایب نموده و علامه زنگوله را نیز فشار دهید تا ویدیوهای بعدی را نیز از دست ندهید. خب امروز به شما نشان خواهم داد که چطور شما میتونید که کلکین برای منفذ هواکش بسازید. این قسمی خب از این قسم کلکین شما استفاده میکنید در خانه. خب ما ساخته مال ما میخوایم را بسته کنیم و از اول شروع میکنیم که خب در قدم اول ما یونیت خود را چنج میکنیم به سانتی متر و بعد وال و از اینجا یک کورتین وال ما اینجا رسم میکنیم. خب 1 متر. خب بریم در 3D و بعد از اینجا ما ملیان انتخاب کردم و اطراف ملیان میگیرم. خب و بعد این ملیان انتخاب میکنی به ادیت میره. از اینجا دوپلیکیت و یک نام اینجا شما انتخاب میکنین. خب اوکی میکنیم. خب از اینجا ما بعضی پارامترها رو چنج میکنیم. مثلا از اینجا ما زاویه رو به 45 درجه تبدیل کردم. از اینجا متریال موادش شما میتونید که تبدیل کنید. خب ما میخوایم که مواد چوب باشه. مثلا این ما انتخاب کردم. خب برای اوکی میکنیم. خب بازم میریم در وال و بعد ما این کورتین وال را بازم ادیت میکنیم. خب این را دوپلیکیت کنیم از اینجا و بعد یک نام برش نوشته میکنیم کورتین وال. خب از اینجا اوکی میکنیم. از اینجا در قسمت هورایزونتال گرید از اینجا بریم. از اینجا را چنج میکنیم به فیکس دیستنس. خب این فاصله فعلا 150 و این را ما هم چنج میکنیم به 20 سانتی متر. خب از اینجا همچنان ما ملیون چنج میکنیم به اینجا که تازه ساخته بودیم. خب بعد از این اوکی میکنیم. خب بعدا این را انتخاب میکنیم و بعد اینجا کورتین وال خود انتخاب میکنیم. خب این به قسم ساخته شد. خب اگر خب حالا ما میخوایم که به شما نشان دهیم که چطور شما میتونید این را ستاپ کنید و تغییر بدین. خب شما میتونید که از اینجا کورتین وال انتخاب میکنید بعد میرین به ادیت. خب از اینجا شما میتونید فاصله ای را زیاد کنید بین از اگر شما سی بسازین سعی کنید که این تخته ها از همدیگر با فاصله 30 سانتی متر دور میشن. مثلا اگر 50 بسازین این قسمی خیلی دور میشه. خب این را ما چنج میکنیم به 30 سانتی متر 30 سانتی متر بهتر. خب اگر شما خواستین که زاویه زیر تغییر بدین از اینجا شما ملیان انتخاب میکنین میرین به ادیت و از این قسمت شما میتونین که زاویه تخت چوب ها را تغییر بدین. مثلا 20 درجه انتخاب کنیم. این قسمی است. خب اگر این را به 0 یعنی کاملا باز است و اگر این را ما به 90 تبدیل کنیم به این معنی که بسته است. و از اینجا میبینید که تخت ها و هم نچسبیده و از اینجا ما میتونیم این را تکنیک چنج کنیم که حالا به شکلی بسته معلوم میشه. خب شما از اینجا میتونین این زاویه زیر تغییر بدین. خب معمولا این زاویه را
اگر شما 45 بسازین، من 45 به یک قسمی است که شما این قسمی نمیسازین و معمولا این را 45 درجه به شکل میسازن. خب اگر شما خواستین که متریال از چنج کنین، شما از اینجا میتونین که متریال مواد از را چنج کنین. خب از اینجا شما میخواین اگر خواستین که عرض چوبکار را تبدیل کنین، اگر تبدیل کنین و از اینجا شما میتونین. خب ما همی 0.36 را انتخاب میکنیم. اوکی. خب این بود طریقه ساختن کلکین هواکش. تشکر از تماشایتان.